بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما میخوانیم که چرا ما با پوینتر نیاز داریم. ما قبلا هم ذکر کردیم که از همه اول برای ما اکسس میدهد تا ما با لو لیول مموری ادرس دسترسی پیدا کنیم. پس به ادامه درس خود ما امروز میخوانیم که داینامیک مموری الوکیشن یکی از فواید آن می باشد تا ما را وادار ساخته در زبان سی از پوینتر استفاده کنیم. Efficient data manipulation معنیش این می باشد که ما indirectly با یک دیگر وریبل به تماس می باشیم و directly در تماس همان ادرس مموری می باشیم. اکسس داشته می باشیم، هر آنچه که در آن موجود می باشد پس ما از آن استفاده کرده می توانیم. و همچنان اپریشن های مغلق را در دیتا ست های بسیار بزرگ توسط پوینتر ما ساده کرده می توانیم و یا هم به طریقه راحت ما آن را کنترل می کنیم و حل می کنیم. همچنان passing addresses to function که این را ما در ویدیو آینده کار می کنیم و همچنان ما داریم efficient array handling که بالا هم ما ذکر کردیم که در array اگر مثلا یک دیتا داشته باشیم پس آن را ما میتونیم توسط پوینتر از ادرس های آن استفاده کنیم و اخذ کنیم تا مورد نیاز خود آن را استفاده و یا پرینت کنیم. همچنان داینامیک دیتا استراکچر که آن را ما هنوز استراکچر را نخواندیم ولی وقتی خواندیم ما میفهمیم که چه قسم این کار بسیار یک راحت بر ما میارد. در کدام بخش ها؟ در لینک لیست، تریز و گراف، در جایی که سایز هیچ یک از وریبل برای ما معلوم نمی باشد در وقت کمپایلیشن، ولی در رن تایم ما آن را همه چیز را دینامیکلی محاسبه میکنیم و پیش میریم. example of pointers. خب این خب ما میخوانیم و این چندین مثال می باشد برای شما که باید حل کنید. Declare a pointer variable named ptr of type float. Initialize the pointer ptr with the address of float variable named num. Assign the value of 10 to the memory location pointer by the 2 by ptr. پس این بسیار یک مثال های ساده می باشد که شما باید آن را انجام بدید. پس این بود درس امروزی. تا بعد، خدا نگهدار.